بیش از 20 سال پیش ایستگاه فضایی چند ملیتی در نوامبر 1998 در مدار زمین راه اندازی شد تا پایگاهی برای بشر در فضا باشد. اما در میان حدوداً 15 کشوری که در راه اندازی و گرداندن این ایستگاه تا کنون مشارکت داشتند، نام یک کشور مدعی به چشم نمی خورد. کشوری که با تولید ناخالص داخلی بیش از 14 تریلیون دلار در سال 2020 دومین اقتصاد جهان بوده است و حالا به جای مشارکت در ایستگاه فضایی بین المللی برنامه‌های بزرگتری در سر دارد. در اوایل ماه می 2021 جهان در انتظار برخورد جسمی چند هزار کیلوگرمی به سیاره زمین بود. راکت غول‌پیکر ساخت چین ظاهراً با مشکل کنترل در بازگشت به زمین مواجه شده بود و نواحی مختلفی به عنوان محل احتمالی برخورد تعیین شدند که در بین آنها خشکی‌های زمین به خصوص مناطق مسکونی شلوغ کم نبودند. خوشبختانه راکت چینی بعد از چند روز نگرانی بالاخره در اقیانوس هند به داخل دریا سقوط کرد و فاجعه احتمالی منتفی شد. راکت لانگ مارچ 5 در 29 آوریل از پایگاه فضایی ونچانگ واقع در جزیره هاینان چین به فضا پرتاب شده بود. این راکت فضایی با قطر 5 متر و طول 53 متر ویژه حمل بارهای بسیار سنگین طراحی شده و توان پرواز با باری در حدود 25 تن را داراست. در ماموریت اخیر قطعه‌ای بزرگ با وزن 22.5 تن را به فضا منتقل کرد. قطعه‌ای که سرآغاز یک ساخت و ساز بلند پروازانه در فضاست. اما آنچه منجر به این برنامه بلند پروازانه چین در فضا شد به سالها قبل باز می گردد. ریشه های برنامه فضایی چین به نیمه قرن بیستم در خلال جنگ کره که بین سالهای 1950 تا 1953 در گرفت باز می گردد. پس از آنکه آمریکا تهدید به استفاده سلاح اتمی در جنگ کره کرد، ماو زدانگ سیاستمدار کمونیستی که جمهوری خلق چین را در 1949 تأسیس کرده بود، تصمیم گرفت تا عامل بازدارنده هسته‌ای برای جمهوری نوپای کمونیستی خود ایجاد کند. تصمیم ماو باعث گسترش برنامه موشکی چین پس از جنگ کره شد. در طول سالها به تبع پیشرفت موشکی برنامه فضایی این کشور هم گسترش پیدا کرد. چینی ها که بخشی از برنامه فضایی خود را با الهام از دانش فضایی روسیه پیش برده بودند، در 50مین سالگرد جمهوری خلق چین نخستین فضاپیمای بدون سرنشین خود را با نام شنجو یک در 20 نوامبر 1999 وارد فضا کردند و پس از 14 مرتبه گردش موفق در مدار به زمین بازگرداندند. تنها 4 سال بعد در 15 اکتبر 2003 چین توانست نخستین فضاپیمای سرنشیندار خود را با نام شنجو 5 با موفقیت به فضا برساند و پس از روسیه و آمریکا سومین کشور جهان باشد که انسان به فضا فرستاده. روسیه اولین ایستگاه فضایی با نام سالیوت 1 را در 1971 به فضا فرستاده بود و آمریکا هم اسکایلب را در 1973. این دو کشور که دارای تجارب فضایی موفق بودند در نوامبر 1998 ساخت ایستگاهی مشترک در مدار زمین را آغاز کردند. این پایگاه که در واقع ماهواره قابل سکونت بود، ISS یا ایستگاه فضایی چند ملیتی نامگذاری شد و آژانس فضایی اروپا، ژاپن و کانادا و سپس کشورهای دیگر هم به آن پیوستند. ولی نگرانی‌های جدی آمریکا در خصوص همکاری‌های استراتژیک و تجاری با چین از همان سال‌های واپسین قرن بیستم موجب شد تا هیچ وقت چین، سومین کشوری که با دانش فضایی خود انسان به فضا فرستاده بود، به ایستگاه فضایی چند ملیتی نپیوندد.
اما این موضوع باعث نشد تا برنامه فضایی چین متوقف گردد و آنها برنامه فضایی خود را در قرن 21 نیز با قدرت پیش بردند. در نوامبر 2007 نخستین مدارگرد چین با موفقیت در مدار ماه قرار گرفت. در سپتامبر 2011 نخستین ایستگاه فضایی آزمایشی خود را با نام تیانگونگ 1 به مدار فرستادند و تیانگونگ 2 را هم در 2016 تا پیش زمینه باشد برای اجرای پروژه ایستگاه فضایی ماژولار چین با نام تیانگونگ. ایستگاه فضایی بزرگی که حالا نخستین قطعه آن با نام هسته مرکزی تیانهه در 29 آوریل 2021 با موفقیت در مدار پایین زمین جای گرفت. این ماژول هسته به طول 16.6 متر، قطر 4.2 متر و با وزن 22600 کیلوگرم در مرکز ایستگاه فضایی چین که در آینده نزدیک تکمیل خواهد شد قرار می گیرد. چین برنامه‌ای فشرده برای تکمیل ایستگاه فضایی خود تنظیم کرده که طی آن مجموعاً 11 پرتاب فضایی در 2021 و 2022 این ایستگاه فضایی ماژولار را کامل خواهند کرد. ارسال قطعات ایستگاه که در فضا به یکدیگر متصل خواهند شد به وسیله 3 نوع راکت فضایی چین انجام می شوند. راکت فوق سنگین لانگ مارچ 5 که بیشینه حمله در حدود 25 تن را داراست با 3 مرتبه پرواز برای انتقال 3 ماژول، 1 هسته و 2 کپسول آزمایشگاه که هر یک در حدود 22 تن وزن دارند در نظر گرفته شده. راکت حمله متوسط لانگ مارچ 7 با بیشینه حمله در حدود 14 تن با 4 مرتبه پرواز برای انتقال 4 ماژول کارگو که بازوهای با نام تیانژو هستند در نظر گرفته شده و راکت لانگ مارچ 2 با بیشینه حمله در حدود 8.6 تن با 4 مرتبه پرواز 4 بازو با نام شنژو که فضاپیماهای سرنشیندار چین هستند را به فضا انتقال خواهد داد تا به ایستگاه فضایی چین متصل و آن را کامل کنند. این ایستگاه فضایی دارای امکانات، کاربری‌ها و توانایی‌های مختلفی خواهد بود. امکاناتی که برخی از آنها از همکنون موجب نگرانی‌هایی شده. آمریکا در 22 می 2021 از وجود یک بازوی رباتیک غول‌پیکر در ایستگاه فضایی چین که توان گرفتن اجسام بزرگ حتی ماهواره‌ها را هم در فضا دارد، ابراز نگرانی کرد.